سلام محصلین عزیز، ارجمندم همتان صحتمند و بافیت باشین. با لکچرهای هفته نومی ما شما خوش آمدین. در این لکچر در این هفته ما شما موضوعات متفاوت که داریم وی است که ما شما راجع به کریپتوگرافی بحث میکنیم که کریپتوگرافی چی است، چگونه کار میکنه، در کجا استفاده میشه و ساحه استفادهش در کجاست. موضوعات مختلف است که انشالله رویش بحث میکنیم. موضوعاتی که در این درس داریم: what is cryptography، خود کریپتوگرافی چی است، چی نقش داره، تعریفش چی است، how it work، چگونه کار میکنه، زمانی که با کریپتوگرافی ما کار میکنیم کارش چه قسم است و تاریخچه کریپتوگرافی است که از کجا شروع شد و امروز در کجا هست. این بحث میکنیم. کلاسیک کریپتوگرافی کدام بود، در اوایل که یا کلاسیک زمان کلاسیکا کدام کریپتوگرافی بود و مدرن کریپتانالیسیس چی است، خود کی کریپتانالیسیس است، کریپتو سیستم چی است و کامپوننت آف کریپتو سیستم. این موضوعات مختلف است که رویش بحث میکنیم انشالله. اولین قبل از اینکه ما شما راجع به کریپتوگرافی بحث بکنیم، شما با خود یک دقیقه فکر بکنین که چی در مغز شما میگذره و چی را شما کریپتوگرافی میگین. یک در نظرتان چی میگذره ایمیل در روی یک ورق نوشته بکنین و بعد از اون ویدیو را کنتینیو بکنین. ما شما what is کریپتوگرافی میگیم، خود کریپتوگرافی چی است. شما باید نظرتان نوشته کرده باشین و بعد از اون بیاین اینجا که ما چی میگیم و شما چی فکر دارین راجع به کریپتوگرافی. خود کریپتوگرافی یک روش است، یک طریقی است که چگونه معلومات سنسیتیو خدا، معلومات ضروری خدا او را به شکل درست‌تر و خوبتر او را نگهداری بکنیم با اساس کد یا با اساس تکنیک‌های مختلف که استفاده میشه. چگونه این پروسه را انجام بدیم؟ این پروسه‌ای که ما شما معلومات خود پروتکت میکنیم، معلومات خود با اساس کد و یا پروسه دیگه‌ای که وجود داره او را به شکل این کد میکنیم که اگر کسی که را جور میکنه و به کسی که ارسال میکنه باید اینمی دو نفر ایره خوانده بتونه، دیگه کس ایره کسی خوانده نتونه. اینمی موضوع زمانی که ما شما بحث میکنیم ایره کریپتوگرافی میگه. کریپتوگرافی اصلا هدف اساسیش است که اگر ما با احمد کدام موضوع شخصی دارم یا یک مسیج است که مربوط ما و احمد میشه، باید این مسیج زمانی که روان میکنم در بین را امی چینل یا در بین را این مسیج اگر کس دیگه کوشش از این بکنه که بخونه یا رید بکنه یا ازش اخذ بگیره یا این کاپی بکنه، باید این نتونه. این موضوع ما شما کریپتوگرافی میگیم. امی روش که ما شما استفاده میکنیم تا معلومات خود پروتکت بکنیم، معلومات خود از طریق روش‌های مختلف که وجود داره، از طریق کد است، از طریق چنج سمبل است، از طریق لینک دراز کردن است. مقصد هدف است که انریدیبل باشه. اینمی پروسه را ما شما کریپتوگرافی میگیم. کریپتوگرافی اصلا از دو کلمه گرفته شده که یکی را کریپت میگه و دیگه زیر گراف میگه. از کلمه یونانی گرفته شده. کریپتو مفهومش می است که یک چیز را هاید بساز، یک چیز را یعنی گم بساز، در یک چیز مخفی بساز، و گرافی مفهومش می است که رایتینگ است. یعنی ما شما یک چیز را نوشته میکنیم که او هایدن باشه. اصلا امی مفهوم کریپتوگرافی، امی هدف اساسی کریپتوگرافی می است که یک چیزی که او را ما شما نوشته میکنیم و او به شکل هایدن می باشه، به شکل مخفی می باشه، که اینمی را ما شما چی میگیم؟ کریپتوگرافی میگیم. ما شما زمانی که در کامپیوتر ساینس بحث میکنیم، کریپتوگرافی همون معلومات که ما شما به خاطر کمیونیکیشن استفاده میکنیم اونمو را به شکل سکیور ترانسفر میکنیم از اساس معادلات ریاضیکی که وجود داره، با اساس از اون محاسبه میشه و می معلومات از سورس به دستینیشن روان میشه که اینمی پروسه عملی ریاضیکی یا می شکل که ما شما کد میگیم، شکل که ما شما دیتا را اضافه میکنیم، از هر تکنیکی که استفاده میکنیم این ما شما الگوریتمز میگیم که الگوریتمز با طریقه های مختلف وجود داره. حتی اکثر کمپانی الگوریتم های شخصی برای خود دیولپ میکنه تا که الگوریتمی که معلومات که روان میکنه باید کسی هم راز و طریقه ازیر باید نفهمه. در کامپیوتر ساینس ما شما زمانی که دیتایی که معلومات که سنسیتیو است، معلومات که نیاز است که باید به شکل سکیور بره،
این با اساس کریپتوگرافی ما شما به یک شکل تبدیل میکنیم که آن ریدیبل باشه. اینمی تغییر دادن شکل که با کدام شکل تبدیل میکنیم، با چه قسم تبدیل بکنیم، این ما شما الگوریتمز میگیم که مسیج به شکل تبدیل میکنه که با آسانی باید کسی خوانده نتونه. اول خودم ممکن باید کس نخونه. اگر یک کس خیلی لاجیک علمش بلند از بخش کریپتوگرافی باید با بسیار مشکل و سختی همون کد و چیز را پیدا بسازه. ما شما مختلف تایپ اف کریپتوگرافی الگوریتمز ها داریم که تمام از یا شکل‌های مختلف داره، کلی‌های مختلف را جنریت میکنه، دیجیتال ساین‌های مختلف را جنریت میکنه، شکل‌های مختلف است تا دیتا را وریفیکیشن بکنه که امی دیتا است نیست. در وب براوزینگ زمانی که ما شما در اینترنت کار میکنیم، کردیت کارت ترانزکشن است، ایمیل پاسورد ترانزکشن است، فیسبوک پاسورد ترانزکشن است، یگان عکس شخصی است. با تمام ارسال اینمی معلومات ما شما از کریپتوگرافی استفاده میکنیم. کریپتوگرافی معمولا برای ما شما یکی از روش‌های است که کانفیدنشیالیتی را ایجاد میکنه. ما شما در درسای کانفیدنشیالیتی گفتیم اگر ما شما میخوایم که کانفیدنشیالیتی ایجاد شود و از کانفیدنشیالیتی ما شما وسیع استفاده بکنیم، راه حلش این است که ما بیایم و امو معلوماتی که وجود داره، معلوماتی که کردنشیال است، معلوماتی که ضرور است، معلوماتی که اگر او را به شکل مخفی روان نکنیم یا کسی دیگه اکسس بکنه مشکل ساز میشه، مشکل جور میکنه، ما از چی استفاده میکنیم؟ از کریپتوگرافی استفاده میکنیم. How cryptography does work؟ کریپتوگرافی چگونه کار میکنه؟ ما شما این را بحث میکنیم. بیاین ما شما امی شکل ببینیم که شکل چی میگه. کریپتوگرافی امی را میگه که یک تکست است، پلین تکست است، مثال در داخل تکست مثال نوشته است که A B C یک تکست است. اینمی یک داکومنت است وجود داره، یک کسی میخواد این را ارسال بکنه. پس زمانی که ارسال میکنه به شکل عادی شکل است که ما شما یک چیز را باش که ببینیم در پن نوشته کنیم. مثال شکل عادی ما یک داکومنت نوشته میکنم السلام علیکم احمد، welcome to our class. ما امیر نوشته میکنم و میخوایم ایره روان بکنم. پس در داخل یک چارت جای میتونم مثال ما شما پاکت های مختلف که در نتورک داریم و ایره امو از طریق راوتر یا دیوایس های مختلف که وجود داره که چگونه ارسال میکنیم، میایه این مسیج اقسام میایه و از بین راوتر تیر میشه و اینجا به دستینیشن میرسه. اصلا خطرات چی هسته؟ اگر ما شما یک موضوع که باز بخیر ما شما داخل اینی که کلاسا میخوانیم او سنیفینگ تول است که به خاطر کپچرینگ استفاده میشه. کپچرینگ به این معنی یک کس از دمی نتورک است یا دمی جای است میخواد که معلومات هایی که از دمی راه تیر میشه ای را کپچر بکنه. پس هر معلومات که از اینجا میگذره یک اسکرین شات میکنه و ای را با اساس تولای مختلف، یکی از تولای که خیلی عام است وایرشارک است، از طریق وایرشارک میای از طریق وایرشارک ای را رید میکنه، میخوانه که در بین ازی اگر کریپتوگرافی نباشه مثال یوزرنیم است، مثال پاسورد است، کل از به شکل ساده میایه امی کامپیوتر میتونه از یوزرنیم از پاسورد از استفاده بکنه و مستقیم با راوتر کانکت شه و کل سیستم گډوډ بسازه. راه حل امی است که ما شما اگر مسیج ما را میخوایم، امی مسیج ما را میخوایم به شکل سکیور بره، پس ما میایم این مسیج میگیریم، ایره فرض بکنین اینمی داکومنت است، ایره به شکل داکومنت روان میکنیم. زمانی که روان میکنیم دایرکت از پروتکل‌های انکریپشن استفاده میکنیم. انکریپشن امو حالت است که مسیج از یک حالت به یک حالت دیگه میبره. مثال ما شما ای تکست نوشته پاسورد نوشته کردیم، یک مثال کوتاه شده پاکت ریسر براتون نشان میتونم. ما اینجا تایر پاکت ریسر آلریدی اینستال دارم، ما میرم و میگم که enable cisco config terminal. ببینین ما زمانی که میایم یک پاسورد سرچ میکنم، ما میگم enable password cisco، یک پاسورد enable چی میتیم؟ سیسکو میتیم. مثال یک پاسورد دیگه میتیم احمد میتیم. اگزیت میشیم و حالا یک میبینیم که do show IP route بخشین do show running configuration، این خب موری چیز است.
show running configuration. دیجا بیایم ببینیم enable password clearly نوشته است احمد. اگر امیال اسکرین ما شما را کس کپچرینگ بکنه این میتونه معلوم بکنه که این پاسورد ازی احمد است و بعد از اون میتونه مستقیم بالای سیستم شما بیاید اتاک انجام بده. اما زمانی که ما شما بیایم که از چی استفاده بکنیم؟ از کریپتوگرافی استفاده بکنیم. ما پس میرم با کانفیگ ترمینال و اینجا نوشته میکنم enable password enable secret password چی میتونم؟ احمد میتونم. صح میگه امو پاسورد استفاده کردین، پاسورد تکراری است. من میایم خیر ایره چی میگیرم؟ سیسکو میگیرم، سیسکو و از این اگزیت میشم. ناو اگر ما بیایم شو رانینگ کانفیگریشن ببینیم احمد او پاسورد است که در انیبل ما اد کردیم، اما زمانی که سیسکو برش دادم با شکل سیکرت ماندم ببینیم پاسورد سیسکو با چند کاراکترهای خیلی متفاوت چیز شده، تبدیل شده. اگر ما این را کپی بکنم و اگزیت شم در جای پاسورد این را اد بکنم ببینید شما ببینید که کار میتن نمید. من انتر میکنم کار نمید، ما باز پیس میکنم کار نمید. چرا که تا که امو الگوریتم که ای را واضح کرده و ای را به مو حالت تبدیل کرده پس او را به احمد تبدیل نکنه هیچ کس ای را باز کرده نمیتونه. یا مجبور من مکلف هستم که سیسکو پاسورد نشته بکنم و باز میشه، یا هم مجبور هستم اگر هکر هستم اینمی مسیجی که ایجا به شکل اینمی حالت هسته کاپی ازی هیچ برم به درد نمیخوره. ما باید پس ای را تبدیل بکنم به مشکل اصلی که مثال پاسورد ما سو را باید به دست بیارم و بعد از اون ما شما میتونیم که ازی استفاده بکنیم. که اینمی چی میگه؟ انکریپشن الگوریتم میگه. این که با اساس کدام انکریپشن است، با اساس کدام الگوریتم است، ما شما تمام از این الگوریتم ها را بخیر میخوانیم. یکی از استفاده ازی بود که شما بفهمید که در کجا ما ای را استفاده میکنیم. پس سندر مسیج پلین تکست است میخوای روان بکنه، ای را روان میکنه و در اینجا انکریپشن الگوریتم واضح میشه که اینمی مسیج تو باید با کدام حالت ارسال شود. یعنی کریپتوگرافی خمیشه در کریپتوگرافی از کدام انکریپشن استفاده شود. در اینجا صدها بازارانها انکریپشن الگوریتماس وجود داره. زمانی که ما شما ای را اد کردیم انکریپشن الگوریتم اد کردیم پس امی شکل دیتا سایفر تکست میشه. سایفر تکست امیال که ما شما کاپی کردیم نتیجه نداد اونمو را چی میگه؟ سایفر تکست میگه. ببینید اینمی پلین تکست است و اینمی ازی چی هست؟ سایفر تکست است. پس ما شما احمد با سایفر تکست تبدیل کردیم و اینمی زمانی که الگوریتم واضح شد با این حالت تبدیل شد. که اینمی رو ما شما چی میگیم؟ انکریپشن میگیم. تا اینمی جا ما شما دیتا ما شما چی شد؟ انکریپشن. پس زمانی که معلومات با مو شخص اساسی میرسن بر از او دوباره اینمی فایل میایه امو کلی که در اوجا بالاش ارد شده است، امو سیکرت که یا امو شکلی که امو الگوریتم که در اوجا وصل شده دوباره میایه دیجا بالای مسیج تاثیر میکنه و مسیج پس دیکریپت میسازه. دیکریپت به این معنی امو تکسی که سایفر تکس است پس دوباره با پلین تکس روان میکنه که پلین تکس از این یوزر میخونه و معلومات خود اکسس میکنه. که اینمی رای ازی زمانی که یک هکر بیاید اگر اینمی سایفر را اکسس بکنه، مثل که ما یک سایفر اکسس کردم با این هیچ چیز کردن نمیتونه، مجبور مکلف است که اینمی را پس دوباره به حالت اولی اگر الگوریتم فهمید بالای زو کار کرد بیاره یا هم امو است که خود پاسورد از اون نفر بره پرسان کنه. در غیر از او امکان نداره که اینمی را ای هک بسازه از این سیستم ای استفاده بکنه. ما شما بازم میگیم کریپتوگرافی چه قسم کار میکنه. کریپتوگرافی یک پلین تکست میگیره که ما شما کلیر تکست میگیم، پلین تکست میره میگه که واضح A B C نوشته است و این را به یک چیز تبدیل میکنه که او را ریسیور بفهمه دیگه کسی ای را نفهمه. یعنی همون معلومات که ما روان میکنیم همون معلومات که به شکل کلیر تکست است و او تبدیل شد به شکل زمان که کریپتوگرافی بالاش کار میکنه به شکل تبدیل میشه که او را باید هر کسی خواندن نتونه. تا که همون معلومات با مو یوزر که قصد داری روان بکنی به او نرسه کس دیگه باید ای را خواندن نتونه و کس دیگه باید از این استفاده کرده نتونه. که ما شما پرکتیس ازی که ما شما پلین تکست میگیریم با سایفر تکست تبدیل میکنیم ای را انکریپشن میگه و زمانی که سایفر تکست میگیریم پس دوباره با تکست عادی تبدیل میکنیم ای را دیکریپشن میگه. که اینمی پروسه است که ما شما میتونیم کریپتوگرافی را بگوییم که با اینمی شکل میتونه یک تکست بگیره و او را کنورت بکنه پس به حالت اولی و از اون ما شما استفاده بکنیم.
که با اینمی شکل استفاده سیستم با اینمی طریقه اینا ما شما کریپتوگرافی میگیم و اینمی شکل است که کریپتوگرافی کار میکنه و کریپتوگرافی کار خدا انجام میده. ای بود بخش اول لکچر ما شما. در لکچر بعدی ما شما اوریجین آف کریپتوگرافی میگیم که تاریخچه کریپتوگرافی از کجا شروع شد و تا کجا ادامه داره و چی کارایی شده در این بخش. این موضوعات است که انشالله رویش بحث میکنیم. ویدیو رو تا اینجا استاپ میکنیم، انشالله که در ویدیو بعدی با موضوعات نو بحث میکنیم.